شده است. تفسیر سوره عادیات که این سوره در مکه مکرمه نازل شده است. الله سبحانه و تعالی می فرماید. بسم الله الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. به نام خداوند بخشنده و مهربان. الله سبحانه و تعالی در این سوره عادیات به ما و شما می فرماید: سوگند به اسبهای دونده که نفس زنان به سوی میدان پیش می روند. سوگند به اسبهای دونده که نفس زنان به سوی میدان پیش می روند. و سوگند به اسبهایی که در اثر زدنی سومشان به سنگها آتش می جهانند. پس سوگند به اسبهایی که بامدادان هجوم آوردند. پس در آن هنگام گرد و غبار برانگیزند. پس سوگند به اسبانی که بامدادان هجوم آوردند. پس در آن هنگام گرد و غبار برانگیزند. و در آنجا همه را در میان گیرند. اما انسان در برابر نعمتهای پروردگارش بسیار ناسپاس است. و گمان او در این ناسپاسی گواه است و همانا او علاقه فراوان و شدید به مال دارد. آیا او نمی داند که چون آن چی در گورهاست همه زنده و برانگیخته شوند و آن چی در دلها هست همه آشکار گردد؟ یقینا در آن روز پروردگارشان به وضع و حال آنها کاملا آگاه است. الله تبارک و تعالی به از سوگند می خورد چون در آن نشانه های آشکار و نعمت های ظاهری است که برای مردم معلوم است. و الله تعالی به حالت از اسب سوگند خورده که دیگر حیوانات این حالت را ندارند. پس فرموده و العادیات ضبحا، سوگند به اسبانی تازنده که با سرعت و نفس زنان می تازند و پیش می روند. والموریات قدحا، و سوگند به اسبانی که بر اثر برخورد نعل آنها به سنگ آتش می افروزند. نعل آنها به سنگ آتش می افروزند یعنی از سختی سومشان و قوتشان به هنگام دویدن و از برخورد نعلشان با سنگ آتش می افروزند. والموریات صبحا، سوگند به اسبانی که به هنگام صبح بر دشمنان هجوم میبرند و این بر اساس غالبیت میباشد، یعنی غالبا هجوم در صبحگاهان صورت میگیرد. به اثر نبیهی، و به سبب تاختن و یارش بردنشان نقعا غبار برمیانگیزند. و وسط نبیهی جمع، و همراه با استوار وارد جمع دشمنان میشوند که بر آنها هجوم بردند و آنچه بر آن خصم یاد شده است از فرموده الله ان الانسان ربه لکنود، یعنی بیگمان انسان از ادای حقوق الهی به شدت ممانعت می‌ورزد. پس طبیعت انسان تنبلی و حقوق مالی و بدنی را که بر اوست ادا نمی‌کند مگر کسی که الله او را هدایت کند و او را از این وصف به سوی وصف به جا آوردن حقوق بیرون آورد. و انه علی ذلک لشهید، انسان دخیلی و ناسپاسی خود را می‌داند و بر آن گواه است و آن را انکار نمی‌کند چون این چیز روشن و واضح است و احتمال دارد که ضمیر بر الله برگردد، یعنی انسان در حق پروردگارش ناسپاس است و الله بر این ناسپاسی او گواه است. پس در اینجا انسان با شدت مورد تهدید قرار گرفته است و به وی هشدار داده شده است که الله بر او آگاه است و انه لحب الخير لشدید، انسان مال و دارایی را سخت دوست می‌دارد و محبت باعث می‌شود تا حقوقی را که بر او واجب است ترک نماید و شهوت خود را بر رضایت پروردگارش مقدم بدارد. و این به خاطر آن است که اون نگاهش را فقط به همین جهان منحصر کرده و از آخرت غافل مانده است. به همین جهت او را به ترسیدن از روز هراس بزرگ قیامت تشویق نمود و فرمود افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، آیا انسانی که مغرور است نمیداند که الله مردگان را از گورهایشان برای حشر و نشر بیرون می آورد و حصل ما فی الصدور، و رازهایی که در دلهاست و خیر و شر که در آن پنهان شده در آن روز آشکار می گردد. پس در آن روز نهان آشکار می گردد
و نتیجه کارها برای مردم معلوم می شود. این ربهم بهم یوم اذن لخبیر. اما الله تعالی به عملهای ظاهر و باطن و پنهان و آشکار آنها آگاه است و در برابر آن به آنها جزا و سزا می دهد. و اینکه الله تعالی در همه وقتها از عملهای بندگان آگاه است، اما با طور خاص فرمود در آن روز از آنها آگاه است، چون مقصد جزا دادن بر عملها است، عملهایی که از دایره علم و آگاهی الله خارج نبوده است.